أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه گذشته از اصحاب اهل بدر ذکر خیر حضرت بلال رضی الله عنه شده بود و بخشی از آن مانده بود که آن را امروز تعریف خواهم کرد. از حضرت ابو هریره روایت نقل شده است که در اثنای بازگشت از غزوه خیبر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تمام شب راه رفتند و سپس وقتی خوابشان آمد برای استراحت اتراک نمودند و به بلال فرمودند امشب از نماز ما محافظت کن، یعنی منظور این بود که مواظب وقت نماز باش و در هنگام نماز ما را بیدار کن. سپس حضرت بلال تا حد مقدور نماز نافله خواند و اینطور بیدار ماند و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و بقیه اصحاب خوابیدند. وقتی وقت نماز فجر نزدیک شد بلال با تکیه به مرکب خود رو به مشرق نشست و در این حالت خوابش برد و وی با تکیه به ناقه خود در حال نشسته خوابید. پس نه بلال بیدار شد و نه هیچ کدام از اصحاب تا اینکه نور آفتاب به آنها خورد. آنگاه اول از همه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیدار شدند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نگران شدند و فرمودند بلال، ای بلال. بلال عرض کرد پدر و مادرم فدایتان باد. روحم را همان ذاتی برگرفت که روحتان را برگرفته بود و اجازه نداد که برگرده، یعنی من هم خوابم برد. آن حضرت فرمودند حرکت کنید. پس آنها مرکب ها را حرکت دادند و پس از اندی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همه را متوقف کردند و وضو گرفتند و به بلال دستور دادند که برای نماز اقامه بگویید. آنگاه وی اقامه گفت و ایشان پس از طلوع خورشید نماز را اقامه نمودند. پس از اتمام نماز ایشان فرمودند هر کسی که خوانده نماز را فراموش کند و هرگاه که یادش بیاید آن را بخواند، زیرا خدای عزوجل فرموده است که نماز را برای یاد من بپا داشته باشید. در روز فتح مکه وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد خانه کعبه شدند حضرت بلال هم به همراهشان بود. حضرت ابن عمر روایت می‌کند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت عثمان بن طلحه رضی الله عنه را نزد خود فرا خواندند. وی در کعبه را باز کرد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت بلال و حضرت اسامه بن زید و حضرت عثمان بن طلحه داخل خانه کعبه رفتند و در را بستند و قدری در آنجا ماندند و سپس بیرون آمدند. حضرت ابن عمر تعریف می کند که من سری به طرف
حضرت بلال رفتن واز وی پرسیدم. وی گفت که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در کعبه نماز خوانده اند. پرسیدم در کجا؟ گفت بین این ستون ها. حضرت ابن عمر میگوید که فراموش کردم که بپرسم ایشان چند رکعت نماز خوانده بودند. حضرت بلال بعداً برای مردم تعریف میکرد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درون خانه کعبه کجا ایستادند و نماز خوانده بودند. حضرت ابن ابی ملیکه مروی است که در روز فتح مکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت بلال دستور دادند که بلای سقف کعبه اذان بگوید. آنگاه حضرت بلال بلای سقف کعبه اذان گفت. حضرت خلیفة المسیح الثانی با ذکر حضرت بلال در ارتباط با فتح مکه می فرمایند حضرت عباس رضی الله عنه با ابو سفیان در مجلس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابو سفیان را نگاه کردند و فرمودند بدا به حال تو، آیا هنوز هم اطمینان نداری که خدا واحد است؟ ابو سفیان گفت چرا؟ الان اطمینان پیدا کردم. اگر خدای دیگر بود حتما به ما کمک ما می اومد. آن حضرت فرمودند بدا به حال تو، آیا هنوز اطمینان پیدا نکردی که محمد رسول خداست؟ گفت در این رابطه هنوز مطمئن نیستم. حضرت عباس به ابو سفیان گفت ای بدبخت، بیعت کن. با این کار الان جان تو و قومت حفظ می شود. گفت باشد، بیعت می کنم. آنگاه وی همین طوری در اثر گفتن او بیعت کرد و قلباً اسلام نه آورد، اما بعداً مسلمان راستین شد. به هر حال پس از بیعت حضرت عباس رضی الله عنه به او گفت الان برای ملت خود بخشش بخواه وگرنه ملتت برای همیشه نابود خواهد شد. مهاجران دل نگران بودند چون آنها اهل مکه بودند و می دانستند که اگر یک بار عزت و شرف مکه از بین برود برای همیشه از بین خواهد رفت. و با وجود این که مورد ظلم و ستمهای بسیار بزرگی شده بودند باز دعا می کردند که به هر طریقی با کفار مکه صلح شود. اما انصار برعکس بسیار شور و جوشش داشتند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ابو سفیان فرمودند بخواه از من چه می خواهی؟ گفت ای پیامبر خدا، آیا شما به ملت خود رحم نمی کنید؟ شما که بسیار رؤوف و مهربانید و فارغ از این من فامیل شما و برادر شما. من مسلمان شدم، پس به من هم احترام گذاشته شود. آن حضرت فرمودند باشد، برو در مکه اعلام کن که هر کسی که به خانه ابو سفیان برود در امان است. گفت یا رسول الله، خانم کوچک است و در آن این همه افراد نمیتواند بگنجند. اینجا شهر بزرگی است و همه نمیتوانند در خانم بیایند. حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند باشد، هر کسی که به خانه کعبه برود به او امان داده خواهد شد. ابو سفیان گفت یا رسول الله، باز هم مردم میمانند. آن حضرت فرمودند پس کسانی که اسلحه خود را تحویل دهند در امان خواهند بود. گفت یا رسول الله، باز هم مردم میمانند. فرمودند کسی که درهای خانش میبندد به او امان داده خواهد شد. او گفت باز هم مردم کوچه ها میمانند، آن بیچاره ها کشته خواهند شد. حضرت فرمودند باشه، برای بلال پرچمی درست کنید. ابی رویحه رضی الله عنه یک صحابی انصاری بود و وقتی که حضرت بین مهاجران و انصار در مدینه پیمان برادری منعقد فرمودند، ابی رویحه رضی الله عنه را برادر بلال قرار دادند. شاید آن زمان بلال حضور نداشت یا مصلحتی دیگر بود. در هر صورت ایشان آن پرچم را به ابی رویحه دادند و فرمودند این پرچم بلال است و او با این پرچم در چهارراه بیستد و اعلام کند که هر کسی که زیر پرچم بلال بیاید در امان میماند.
ابو سفیان گفت این کفایت میکند، الان دیگر مردم مکه جان سالم به در میبرند. گفت الان به من اجازه دهید که از حضورتان مرخص شوم. حضور فرمودند باشد برو. حال که سردارشان تسلیم شده بود، لذا هیچ مسئله رسیدن یا نرسیدن این خبر به آنها نبود. باری وی با نگرانی وارد مکه شد و به صدای بلند می گفت ای مردم در خانه خود را ببندید و اسلحه خود را تحویل بدهید. کسانی که خانه ندارند به خانه کعبه بروید و برخی که زیر پرچم بلال بروید. و در نتیجه مردم شروع کردند بستن در خانه های خود و بعضی ها به سوی خانه کعبه رفتند و بعضی اسلحه خود را تحویل دادن گرفتند و در این اثنا لشکر اسلامی وارد شهر شد و مردم زیر پرچم بلال جمع شده بودند. حضرت مسلمات می‌فرمایند در این رخداد از همه امری عظیم و شان تر پرچم حضرت بلال است. یعنی هر کسی که زیر پرچم بلال بیستد در امان است، در حالی که سردار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند، اما هیچ پرچمشان گذاشته نشد. و بعد از ایشان فداکارترین مرد حضرت ابوبکر بود، اما برای وی هم هیچ پرچمی قرار نداده شد. و پس از او سردار مسلمانان عمر بود و برای عمر هم هیچ پرچمی اختصاص داده نشد. و پس از عمر حضرت عثمان مورد قبول همه و داماد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، اما برای وی هم هیچ پرچمی اعلام نشد. و پس از او علی بود که هم برادر حضرت پیامبر اکرم و هم دامادشان بود، اما برای وی هیچ پرچمی گذاشته نشد. سپس عبدالرحمن بن عوف آن شخصی بود که دربارش حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بودند که وی آن کسی است که مادامی در قید حیات است در میان ملت اسلامی اختلاف به وجود نخواهد آمد. اما برای عبدالرحمن هیچ پرچمی ساخته نمی شود. سپس عباس رضی الله عنه عموی آن حضرت است و وی گاهی اوقات در ساحت مقدس آن حضرت گستاخی هم می کرد و جلوی حضرت پیامبر لب به اعتراض می گشود، اما حضرت پیامبر هیچگاه از دست او عصبانی نشدند. اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و برای او هم هیچ پرچمی نگذاشته بود. همینطور بسیاری از سرداران بزرگ دیگر بودند. خالد بن ولید هم بود که پسر سردار بود و خودش هم انسانی نامداری بود. عمر بن عاص هم پسر سردار بود و پسران سرداران دیگر هم دیگر بودند، اما برای هیچ کدامشان پرچمی ساخته نمی شود، فقط برای بلال ساخته می شود. چرا؟ پس دلیلش چیست؟ دلیلش این بود که وقتی حمله به خانه کعبه نزدیک بود، ابوبکر داشت میدید که کسانی که در این حمله کشته می شوند برادرانشان و وی خودش هم اظهار کرده بود که یا رسول الله آیا برادران خود را خواهید کشت؟ و وی ظلم و ستمهایشان را فراموش کرده بود و میدانست که در هر صورت آنان برادرانشان. عمر هم اگرچه همین میگفت که یا رسول الله گردن این کفارا بزنید، اما وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها را بخشیدند، شاید وی در دل خود گفته باشد خوب شد که برادران ما بخشیده شده اند. اگرچه آنها به ما رنج و آزارها داده بودند، اما عیبی ندارد. خود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم شاید به هنگام بخشیدنشان در ذهن داشته باشند که در میانشان عمویم هم بود، داماد و خویشان و فامیل های دیگر هم بودند. پس اگر آنها را بخشیدم کار خوبی کردم، خویشان خودم را نجات پیدا کردم. فقط یک نفر بود که در مکه هیچ خویشاوندی و هیچ قدرتی نداشت و هیچ یار و همراه نداشت و در حالت تنهایی و بینوایی به او چنان ظلم و ستم آمی کردند که ناب ابوبکر و ناب علی و ناب عثمان و ناب عمر شد، بلکه به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم نشد. در هفته گذشته در روایتی که عنوان کردم همین نکته بیان شده بود که حضرت ابوبکر و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به دلیل داشتن خویشاوندی در مکه از ظلم و ستمهای کفار مکه در امان ماندند. اما من توضیح داده بودم که فقط بلال مورد ظلم و ستم واقع نشد، بلکه به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر هم ظلم ها شده بود. در اینجا
حضرت مسلم موعود هم از این انکار نکرده است که بیشان هیچ ظلم و ستمی نشده، بلکه ایشان فرمودند که ظلم و ستمی که به بلال شده بود اندازه اون به هیچ کس دیگر نشده بود و سپس شرح این ظلم و ستم ها را تعریف کردند که اون کدام ظلم و شکنجه ها بود که اون ظلم و شکنجه ها این بلال بود که بلال را روی شن در حال برهنه می خواباندند. کمی توجه کنید که شما در ماه‌های مه و یون نمی توانید بدون کفش راه بروید و وی را روی شن داغ بدون لباس می خواباندند و سپس جوانان با کفش های میخ دار روی سینش پایکوبی می کردند و می گفتند بگو که به جز خدا معبودانی دیگر نیز هستند و بگو که محمد پیامبر دروغینند. و بلال وقتی آنها بسیار زیاد به او کتک می زدند و به زبان حبشی خود اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله می گفت، یعنی وی همین پاسخ می داد که شما هر کد به من ظلم می کنید من از عقیده‌ام باز نمی گردم و علاوه بر این وقتی دیدم که خدا واحد است چگونه بگویم که خدا دوست است؟ وقتی می دانم که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیامبر صادق خداوند آنگاه چطور ایشان را دروغگو بگویم؟ آنگاه آنها دوباره شروع به کتک زدن می کردند. در ماه تابستان که هوا گرم می شد این گونه با او رفتار روا می داشتند و سپس در زمستان پاهایش را با طناب می بستند و در کوچه های سنگلاخ مکه می کشیدند و در اثر آن پوست بدنشان زخمی می شد و به او می گفتند بگو محمد صلی الله علیه و آله و سلم دروغگویند و بگو به علاوه خدا خدایان دیگری هم هستند. اما وی در پاسخ می گفت اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله. حال وقتی که لشکر اسلامی 10,000 نفر برای ورود به مکه آمد ممکن است که در ذهن بلال این فکر خطور کرده باشد که امروز انتقامی آن پایکوبی ها گرفته می شود که بر سینه‌ام می کردند. امروز انتقام آن شکنجه ها هم گرفته می شود که ظالمانه به من می کردند. اما وقتی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که هر کسی که وارد خانه ابو سفیان شود در امان است، هر کسی که وارد خانه کعبه شود در امان است، هر کسی که اسلحه خود را تحویل دهد در امان است، هر کسی که در خانه خود را ببندد در امان است. آنگاه در ذهن بلال شاید این فکر آمده باشد که حضرت که در آن تمام برادران قومی خود را می بخشند و کار خوبی می کنند، اما در این وسط انتقام من که گرفته نشد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله متوجه شدند که امروز فقط یک نفر است که می تواند از بخشیدن من اذیت شود و آن بلال است، چون کسانی را که دارم می بخشم برادرانش نیستند و رنج و آزاری که توسط اینان به او داده شده است به هیچ کسی دیگر داده نشده است. پس آن حضرت فرمودند که من انتقامش را می گیرم و به گونه‌ای می گیرم که موجب کسر شأن نبوتم هم نباشند و دل بلال هم شاد شود. پس ایشان فرمودند که پرچم بلال را بلند کنید. و به سرداران مکه که با کفش‌های روی سینش جست و خیز می‌کردند و در پاهایش طناب انداخته و می‌کشیدند و در شن داغ می‌خواباندند و بگوید اگر می‌خواهید از جان خود و جان زن و فرزندانتان محافظت کنید زیر پرچم بلال بیایید. گمانم از وقتی که دنیا آفریده است و به انسان قدرت عطا شده است و از زمانی که انسان آماده گرفتن انتقام خود از دیگری شده است و قدرتش را پیدا کرده است، هیچ انسانی این چنین انتقام عظیم الشأنی نگرفته است. وقتی که پرچم بلال جلوی خانه کعبه بر آفراشته شد و منظره و شرایط عوض شد که تمام آن سرداران عرب که از حضرت بلال را زیر پاهای خود له می کردند و می گفتند که چرا نمی گوید که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دروغ گویند. حالا بدو دست زن و بچه هایشان را گرفته و آنها زیر پرچمش می آوردند و تا از جانشان محافظت کنند. آنگاه خدا می دانند که دل و جان بلال با دیدن این منظره ها چقدر برای فدا شدن به خاطر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پر زده باشند. حتما می گفته که من که نمی دانم آیا از این کافران می توانستم انتقام بگیرم یا نه، الان آن انتقامم گرفته شده. هر کسی که با کفش‌هایش روی سینه بلال پایکوبی می کرد امروز
سر صاحبان اون کفش ها در برابر کفش های بلال خم شدهاند. این آن انتقامی است که از انتقام یوسف هم عظیم الشان تر بود، و زیرا یوسف به خاطر پدر خود برادرانش را عفو کرده. کسی که به خاطر بخشید پدرش بود و برادران خود را بخشیده بود. و محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر یک پرده خویش عموها و برادران خود را بخشیدند. پس انتقام یوسف در مقابل این انتقام هیچ چیزی نیست. ارجاع قبلی از کتاب سیر روحانی بود و حضرت مسلم موعود همین رخداد را به طور مختصر در کتاب دیباچه تفسیر القرآن هم تعریف کرده است. و این توضیح را بدین دلیل می دهم که بعضی افراد بعداً به من نامه می نویسند که در فلان جایی که حضرت این گونه فرموده است و در هر دو بیانیه حضرت مسلم موعود به جز تفصیل و اختصار هیچ تفاوتی وجود ندارد. بعضی افراد از طرف خود نکاتی کشف کرده و شروع به ایجاد تفاوت هم می کنند، ولی گفتنی است که هم به لحاظ وقایع و هم به لحاظ نتیجه گیری هیچ تفاوتی وجود ندارد. باری بیانی که در این کتاب است بدین قرار است: ابو سفیان گفت یا رسول الله، آیا اگر مردم مکه شمشیر بر ندارند در امان میمانند؟ آن حضرت فرمودند بله، هر کسی که در خانه خود را ببندد در امان است. حضرت ابن عباس گفت یا رسول الله، ابو سفیان آدمی اهل مباحت است. منظورش این است که برای احترام او هم تدارکی دیده شود. در اینجا این سخن نسبت به حضرت عباس نکته اضافی است. حضرت فرمودند بسیار خوب، هر کسی که به خانه ابو سفیان برود او هم در امان است. هر کسی که به مسجد کعبه برود در امان است. هر کسی که اسلحه خود را تحویل دهد در امان است. هر کسی که در خانه خود را ببندد و منزل خود بماند در امان است. هر کسی که به خانه حکیم بن حزام برود در امان است. و فارغ از این به ابی رویحه پرچم خود را می دهیم. ابی رویحه همان کسی است که وی را در برادر حضرت بلال برده ابشی قرار داده بودند. هر کسی که زیر پرچم ابی رویحه بیاید در امان خواهد بود. و به بلال فرمودند تو به همراه او برو و اعلام کن که هر کسی که زیر پرچم ابی رویحه بیاید در امان خواهد بود. در اینجا این نکته اضافه بیان شده است که بلال به همراه او اعلام کند. در این دستور چه حکمت لطیفی بود. مردم مکه بلال را تنها به پاهایش بسته و در کوچه ها می کشیدند. کوچه ها و میدان ها یه مکه برای بلال جای امنی نبود، بلکه جای عذاب و تحقیق و تمسخر بود. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فکر کردند که امروز دل بلال قطعاً به انتقام مایل است و انتقام گرفتن این یار و وفادار هم ضروری است. اما این هم لازم است که انتقام ما موافق با شأن و مرتبت اسلام باید باشد. پس این ایشان انتقام بلال را این گونه نگرفتند که با شمشیر گردنهای دشمنان را قطع کنند، بلکه ایشان به دست برادرش پرچم دادند و بلال را با همین هدف به همراهش مأمور کردند که اعلام کند که هر کسی که زیر پرچم برادرم قرار بگیرد در امان خواهد بود. این انتقام چقدر انتقام عظیم الشأن بود، چقدر انتقام زیبا بود. وقتی بلال به صدای بلند اعلام میکرد که ای مکه، ای مردم مکه، زیر پرچم برادرم قرار بگیرید تا در امان بمانید، حتما دلش از خود از عواطف انتقام جوی خالی می شده و این احساس قطعاً به او دست می داد که انتقامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برای من در نظر گرفتن هیچ انتقامی عظیم الشأن تر و زیباتر از آن برایم امکان پذیر نبود. سپس حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی الله عنه با ذکر صبر حضرت بلال و حالتش در هنگام فتح مکه می فرماید این رنج و آزارها بود که به بلال رسانده بود. ذکر این رنج و آزارها که در مکه به او رسانده می شدند قبلا هم شده است. اینشان می فرمایند آیا می دانید
که آن بلال حبشی که بر سینه‌اش سرداران بزرگ پایکوبی می‌کردند به وی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چقدر مورد احترام قرار دادند و چطور انتقام او را گرفتند. پس از فتح مکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرچمی به دست بلال دادند و اعلام فرمودند که ای سرداران مکه، حال اگر می‌خواهید جان سالم به در ببرید زیر پرچم بلال در بیایید. گوی آن بلال که روی سینه سرداران بزرگ مکه بسیار پایکوبی می‌کردند درباره‌شان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اهالی مکه فرمودند که امروز حفاظت جانتان فقط در صورت امکان پذیر است که به غلامی حضرت بلال در بیایید، در حالی که قبلا بلال غلام و آنها صاحب بودند. پس التفات بفرمایید که نتیجه یکسان است. چه پرچم را به برادرش واگذاشتن باز بلال را به همراهش قرار دادند و چه پرچم به نام بلال اعلام کردن به دست او دادند. در صورت نتیجه همان است، فقط تفاوت جزئی وجود دارد. به لحاظ وقایع یکسان امر گفته می شود و نتیجه گیری همان یکسان است. از حضرت عبدالله بن عمر روایت نقل شده است که در روز عید معمولا حضرت بلال جلوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با نیزه به دست راه می رفت و محمد بن عمر تعریف می کند که حضرت بلال آن نیزه را جلوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در زمین فرو می کوبید. در آن دوران میدان باز عیدگاه می بود. در روایتی وارد شده است که نجاشی حبشه به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 3 نیزه به عنوان هدیه داد. ایشان یکی را برای خود نگه داشت و یکی به حضرت علی بن ابو طالب و یکی به حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه عطا کردند. حضرت بلال با این نیزه که آن حضرت برای خود نگه داشتند در روز عید جلوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم راه می رفت و آن را در زمین عیدگاه فرو می کوبید و آن را به سوی آن نماز می خواند. پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت بلال همین گونه در روز عید با این نیزه جلوی حضرت ابوبکر راه می رفت. همینطور در روایات این هم آمده است که پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت بلال برای شرکت در جهاد به شام رفت. در روایت بیان شده است که حضرت بلال نزد حضرت ابوبکر آمد و عرض کرد ای خلیفه پیامبر، من شنیدم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند با فضیلت ترین عمل مؤمن شرکت در جهاد در راه خداست. حضرت ابوبکر گفت بلال تو خودت چی میخواهی؟ و ای پاسخ داد میخواهم تا دم مرگ برای جهاد در راه خدا فرستاده شوم. حضرت ابوبکر فرمود بلال، من خدا را واسطه میکنم و حق و حرمت خودم را به تو یاد آور میشوم. من پیر و ضعیفم و زمان مرگم نزدیک است، پس نزدیکم بمان. آنگاه حضرت بلال تا وفات حضرت ابوبکر رضی الله عنه در کنارش ماند. پس از وفات حضرت ابوبکر وی نزد حضرت عمر آمد و همان سخنی را به او گفت که به حضرت ابوبکر گفته بود. حضرت عمر هم مثل حضرت ابوبکر پاسخ داد، اما حضرت بلال قبول نکرد و وی برای رفتن به جهاد مصر بود و جلوی حضرت عمر به رفتن به جهاد اصرار نبود. حضرت عمر فرمود پس من بعد از تو مسئولیت از آن گفتن به چه کسی بسپارم؟ حضرت بلال عرض کرد به حضرت سعد بسپارید، چون وی در دوران حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم از آن گفته بود. پس حضرت عمر به حضرت سعد و پس از او به بچه هایش این مسئولیت را واگذاشت و حضرت بلال را بنا به اسرار خودش به جهاد فرستاد. این یک روایت است و در روایتی دیگر گفتگویی که بین حضرت بلال و حضرت ابوبکر درباره آذان گفتن
به عمل آمد این گونه ذکر شده است که موسی بن محمد از پدرش روایت می‌کند که رسول الله صلی الله علیه و سلم درگذشتند و حضرت بلال آن روز آذان دادند و اکنون رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاک سپرده نشده بودند. وقتی ایشان الفاظ اشهد ان لا اله اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند، به زبان خود اشهد میگفتند و مردم در مسجد اشک ریزان شدند. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاک سپرده شدند، حضرت ابوبکر به حضرت بلال برای آذان گفتند و حضرت بلال پاسخ دادند که اگر به خاطر این من را آزاد کردید که همراه شما باشم و راه حل همان است که فرمودید، اما اگر به خاطر خداوند آزاد کردید در آن صورت برای همان راه کنید. حضرت ابوبکر گفتند که من شما را به خاطر خداوند آزاد کردم. آن موقع حضرت بلال گفتند که من از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم برای هیچ کس آذان نمیدهم. حضرت ابوبکر گفتند که شما اختیار دارید. بعد از آن حضرت بلال در مدینه زندگی کردند تا اینکه در دوران خلافت حضرت عمر لشکری برای سوریه روانه شد و حضرت بلال همراه آن لشکر به سوریه رفتند. روایت اسد الغابه است. طبق اون حضرت بلال به حضرت ابوبکر گفتند که اگر شما برای خودتان آزاد کردید و من را پیش خود نگه دارید، اما اگر برای خداوند آزاد کردید در آن صورت من را اجازه دهید که در راه خداوند جهاد کنم. آن موقع حضرت ابوبکر به حضرت بلال فرمودند که بروید. حضرت بلال به سوریه رفتند و تا زمان وفات همانجا ماندند. اما در روایت پیشتر آمده است که در دوران حضرت ابوبکر نرفته بودند بلکه در دوران حضرت عمر رفته بودند و طبق یک قولی حضرت بلال بعد از وفات رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در دوران خلافت حضرت ابوبکر هم اذان می‌دادند. این هم یک روایت است. روایتی اینگونه هم بیان شده است که روزی حضرت بلال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در رویا دیدند و ایشان فرمودند که ای بلال، چگونه سخت دلی است که اکنون زمانی فرا نرسیده است که برای دیدار من بیایید. حضرت بلال در حالت رنج بیدار شدند و به سوریه رفتند و سوار شدند و به مدینه رفتند و به مزار مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدند و گریه کردند و مضطرب شدند. در این اثنا حسن و حسین هم آمدند و حضرت بلال به ایشان بوسه کردند و در آغوش گرفتند و حضرت حسن و حسین به حضرت بلال گفتند که ما می‌خواهیم که اذان فجر را شما بدهید و ایشان روی سقف مسجد رفتند و وقتی حضرت بلال الفاظ الله اکبر خواندند و راوی میگوید که مدینه لرزید و وقتی اشهد ان لا اله الا الله خواندند آن موقع جنبش زیادی ایجاد شد و مردم دفعتاً بیدار شدند و وقتی الفاظ اشهد ان محمدن رسول الله خواندند و زنان از اتاق خود بیرون آمدند. راوی میگوید که بیشتر از آن روز آنچنان مردم گریان و زنان در حال گریان ندیده بودم. زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و آذان آن زمان به خاطر اومده بود و مردم مضطرب شده بودند. حضرت بلال در دوران حضرت عمر برای جهاد اجازه خواستند و حضرت عمر پرسیدند که کدام چیزی شما را از آذان دادن باز داشته است. حضرت بلال گفتند که من به فرمان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آذان دادم تا اینکه ایشان درگذشتند. سپس به فرمان حضرت ابوبکر آذان دادم چون ایشان مسئول نعمت من بودند و ایشان هم درگذشتند. من پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را این حرف ها بیان کرده شنیده بودم که ای بلال، هیچ عبادتی بزرگتر از عبادت فی جهاد فی سبیل الله نیست. و حضرت بلال به خاطر همین به سوریه رفتن و به وقتی حضرت عمر به سوریه رفتن و طبق فرمان حضرت عمر حضرت بلال آذان دادن، راوی میگوید من قبل از آن روز ایشان را این گونه گریان ندیده بودم. حضرت خلیفات المسیح الثانی در مورد ایام اخیر حضرت بلال بیان میکنند که حضرت بلال در آخر عمر به سوریه رفتند و ذکر این هم است که مردم به ایشان دختر نمی دادند
اما قبلا بیان شده است که ایشان چندین ازدواج کرده بودند و شاید کسانی که سوریه می روند به خاطر این عقد نمی کردن یا در سوریه کسی عقد نمی کرد. به هر حال طبق برخی روایت ایشان در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چندین ازدواج کردند و حضرت مسلم موعود نوشتند که ایشان درخواست ازدواج در سوریه کردند و گفتند که من حبشی هستم و اگر می خواهید ازدواج نکنید. اگر به سبب این که صحابی رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم با من ازدواج کنید، در آن صورت خیلی سپاس می‌گزارم. آنان برای ازدواج راضی شدند و در سوریه ماندند. به هر حال ایشان قبلا هم ازدواج کرده بودند و احتمال دارد که همسران قبلی فوت شده باشند یا کسی آماده نبود که همراه ایشان برود و می‌خواستند در سوریه ازدواج کنند. به هر حال اینجا اشکار می شود که ایشان قبلا هم همسران داشتند و حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نوشتند که روایات دیگر هم این را بیان می کنند که کسی که با ایشان عقد نمی کرد در کدام پیشینه نوشتن خدا می داند. به هر حال ایشان آنجا خواستار ازدواج شدند و ازدواج کردند و در سوریه ماندند. در واقع امر حقیقی ذکر رویا بود و ذکر ازدواج در ضمن آمده بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نوشتند که روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رویا پیششان تشریف آوردند و فرمودند بلال شما من را فراموش کردید و هیچگاه برای زیارت من نیامدید؟ و ایشان همان لحظه بلند شدند و زاد سفر آماده کردند و به مدینه رفتند و بر مزار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با گریان دعا کردند. ایشان اینقدر مضطرب بودند که بین مردم معروف گشت که بلال آمده است. حضرت حسن و حسین در آن زمان جوان بودند، به سری اومدند و گفتند که شما در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آذان میدادید؟ ایشان گفتند بله. گفتند که ما هم میخواهیم گوش کنیم. بنابراین ایشان آذان گفتند و مردم گوش کردند. وقتی حضرت عمر در دوران خلافت خود دفتری برای بورس مرتب فرمودند، یعنی دفتر ثبت برای حساب درست کردن و تمام صورت حساب را کامل کردند، حضرت بلال به سوریه رفتند و همانجا همراه مجاهدین زندگی میکردند. حضرت عمر و حضرت بلال پرسیدند که دفتر بورس خود پیش چه کسی میگذارید؟ یعنی چه کسی را مسئول صورت حساب تعیین میکنید و چه کسی نماینده شما اینجا میشود؟ و ایشان پاسخ دادند که پیش ابو روحه. من به سبب اون اخواتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بین من و ایشان ایجاد کرده بودند هیچگاه ترک نمی کنم. رخداد در مورد راستگوی حضرت بلال در روایت این گونه آمده است. عمر بن میمون از پدرش روایت می کنند که برادر حضرت بلال خودش را به عرب نسبت می داد و گمان می کرد که از بین آنان است. ایشان به زن عرب پیشنهاد ازدواج کردند و گفتند که اگر حضرت بلال تشریف می آورد و در اون صورت با شما ازدواج می کنیم. سپس حضرت بلال آمدن و تشهد خواندند و گفتند که من بلال بن رباح هستم و این برادر من است و این آدم با اخلاق و خوب نیست و اگر می خواهید با این عقد کنید و اگر نمی خواهید در اون صورت ترک کنید. ایشان گفتند که شما برادر کسانی هستید که ما با این عقد می کنیم و آنان با برادرشان عقد کردند. از زید بن اسلم مروی است که بنو ابو بکیر پیش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و گفتند که خواهر ما را به عقد فلانی بدهید. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که در مورد بلال چه نظر دارید؟ و مردم بار دوم پیششان آمدند و عرض نمودند که یا رسول الله خواهر ما را به فلانی بدهید. ایشان فرمودند که در مورد بلال نظر شما چیست؟ و مردم بار سوم آمدند و انکار ورزیدند و عرض نمودند که یا رسول الله خواهر ما به عقد فلانی بدهید. ایشان فرمودند که در مورد بلال چه نظر دارید؟ و اون شخصی که از اهل جنت است نظر شما چیست؟ راوی میگوید که آنان خواهر خود را به عقد بلال دادند. ارجایی که قبلا دادم
که حضرت مسلم موعود نوشتن که ازدواج نکرده بودند، شاید به سبب پشینه بود و چندین ازدواج کرده بودند. این هم آمده است. حضرت میرزا بشیر احمد نوشتن که یک دفعه در دوران خلافت حضرت عمر ایشان و ابو سفیان و چند رؤسای مکه که موقع فتح مکه مسلمان شده بودند برای ملاقات حضرت عمر آمدند. فکر میکنم که ایشان وایه ایشان اضافی است. در دوران خلافت حضرت عمر، ابو سفیان و چند رؤسای مکه که موقع فتح مکه مسلمان شده بودند برای ملاقات حضرت عمر آمدن و اتفاقا همان زمان بلال و عمار و صهیب و غیره برای دیدار حضرت عمر آمدن. آنان کسانی بودند که در حالت غلامی زندگی کرده بودند و فقیر بودند، اما از بین کسانی بودند که نخستین اسلام را قبول کرده بودند. حضرت عمر را اطلاع داده شد که ایشان اول بلال و غیر را برای ملاقات خواندند. ابو سفیان که اکنون هم ریشه جاهلیت در ذات خود داشت این منظره را دید و آتشی در بدنش ایجاد شد و گفت که ما این چنین رسوایی هم میبینیم و این که ما منتظر میمانیم و غلامان شرف ملاقات بخشیده میشوند. سهیل همان لحظه پاسخ داد که این تقصیر کیست؟ محمد صلی الله علیه وسلم همه ما را به طرف خدا دعوت داد، اما آنان همان لحظه قبول کردند و ما دیر کردیم. در این صورت بر ما فوقیت داده میشوند یا نه؟ حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ذکر این رخداد را این گونه بیان کردند و در مورد مقام و مرتبه حضرت بلال بیان فرمودند که حضرت عمر در دوران خلافت خود در مکه آمدند و همان غلامان که از موهایشان کشیده می شدند تک تک در خدمت حضرت عمر برای ملاقات آمدن. روز عید بود و قبل از آن پسران سرداران مکه در خدمتشان حاضر شده بودند. اکنون نشسته بودند که حضرت بلال آمدند و همان بلال که غلام بود و مردم آنان را ضرب و شتم می کردند و ایشان را برهنه روی سنگهای ناهموار و تیز می کشیدند و سنگهای بزرگ روی سینه هایشان می دهادند و می گفتند که بگو که از لات و عزا پرستش می کنم، اما ایشان همین می گفتند که اشهد ان لا اله الا الله. وقتی حضرت عمر بلال را نگاه کردند و به رؤسا گفتند که عقب بروید و بلال را اینجا جا بدهید. اکنون نشسته بودند که صحابی غلام دیگر آمد. حضرت عمر دوباره به رؤسا گفتند کمی عقب بروید و ایشان را جای بدهید. کمی زمان گذشته بود که صحابی غلام دیگر آمد. حضرت عمر طبق معمول به رؤسا گفتند که کمی عقب شوید و ایشان را جای بدهید، چون خداوند میخواست آنان را رسوا کند. به خاطر این 8 الی 10 غلام آمدن و هر دفعه حضرت عمر به رؤسا همین گفتند که کمی عقب بروید و آنان را جا بدهید. آن روزا تالارهای بزرگی نبودند بلکه خانه های کوچک بودند که آدم زیادی در آنجا نمی گرفتند. وقتی اتاق پر از اصحاب غلام شد و ناچار رؤسای روی جا کفشی نشستند و این رسوایی برای آنان ناقابل تحمل بود. همان لحظه بلند شدند و بیرون رفتند و به یک دیگر گفتند که امروز چگونه رسوا شده ایم و غلامانی که به ما خدمت می کردند آن را بالا جا داده شده، اما ما را مجبور کردند که عقب برویم تا اینکه نزدیک جا کفشی رسیدیم و در نگاه مردم رسوا شدیم. فردی دانا از بین آنان وقتی این حرف ها شنید و گفت که درست است، ما رسوا شدیم، اما سوال این است که این به سبب کدام رفتارها این گونه شده است. وقتی پدر و برادران ما محمد صلی الله علیه وسلم و رفیقانشان را مورد ضرب و شتم قرار می دادند، آن موقع همین غلامان جان خود را برایشان فدا می کردند. امروز دولت به دست محمد صلی الله علیه وسلم است. اکنون خودتان تصمیم بگیرید که کدام مردمانی عزت داده می شوند، آیا شما که ضرب و شتم می کردید یا غلامانی که جان خود را برای اسلام قربان می کردند؟
آنگاه آنان عزت داده می شوند. پس به سبب رفتار امروز شکایتی نکنید. این به سبب اعمال اجداد شماست که آنچنان با شما رفتار نشده که با غلامان شده است. آنان این امر را درک کردن. وقتی آدم با سواد این حرف ها گفتن که ما واقعیت را درک کردیم، اما سوال این است که آیا مداوی برای این رسوایی هم وجود دارد یا خیر؟ بی تردید اجدادمان مقصرند، اما مداوی آن تقصیر هم باید وجود داشته باشد که لکه ذلت از پیشانی ما پاک شود. تمام آنان تصمیم گرفتن و گفتن که درمان آنان حلش را نمیدانیم. بیایید از حضرت عمر رضی الله بپرسیم که درمان و حل این رسوایی چیست. وقتی آنان دوباره پیش حضرت عمر رفتن و آن موقع مجلس تمام شده و تمام صحابه رفته بودند، ایشان به حضرت عمر گفتند که امروز ذلتی که در این مجلس دیدیم در مورد آن می‌خواهیم مشورت کنیم. حضرت عمر فرمودند ببینید، ناراحت نشوید. آنان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند و همیشه در مجلس رسول الله صلی الله علیه و سلم جلوتر می نشستند. به خاطر این من مجبور بودم که آنان را جلوتر بنشاندم. بی تردید از این فعل من شما ناراحت شدید، اما مجبور بودم. آنان گفتند که ما درک میکنیم، ما فقط میخوایم دریافت کنیم که آیا حل این ذلت وجود دارد، آیا آنچنان آبی وجود دارد که این لکه را تمیز کند. حضرت عمر مرتبه و شوکت اجداد آنان را دیده بودند. وقتی حرفهای نوجوانان را گوش کردند و چشمانشان پر از اشک شدند که آنان به سبب گناهان خود کجا افتادند و ایشان این قدر رقیق شدند که نمی توانستند به آنان پاسخ بدهند. تنها دست را به سمت سوریه بلند کردند که آنجا با افواج قیصر جنگ است. اشاره کردن منظور این بود که لکه ذلت اینگونه تمیز می شود که در آن جنگ شرکت کنید و جان بدهید. بنابراین آنان همان لحظه بیرون رفتن و بر شتران خود سوار شدند و به سوی سوریه روانه شدند و تاریخ می گوید که هیچ کس از بین آنان زنده بر نگرد. اینطور آنان این لکه را با خون خود تمیز کردند که به سبب افعال اجدادشان روی پیشانی گرفته بودند. این است که به سبب قربانی مرتبه و مقام گرفته می شود و همین تعلیم زیبای اسلام این است که کسانی که در ابتدا اهل وفا باشند و هر حال مقام آنان بالاست، خواه غلام حبشی یا غلام از نسل‌های دیگر باشد، و این همان مقامی است که اسلام بر عدل گذاشته است و هر کسی می تواند فرا بگیرد. اینطور نیست که کسی ثروتمند یا فقیر است. هر کسی که قربانی می کند و اهل وفا باشد و جان خود را در راه خدا می دهد و تمام دارایی را قربان می کند، آنان این مقام را به دست می آورند. انشاءالله ذکر بلال ادامه دارد و در آینده بیان خواهد شد. इंशाअल्लाह ताला ये जिक्र जो है बिलाल का ये अभी जारी है, आइंदा भी बयान होगा. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.